گیتی من غذا تو آوردم اینجا. تو هیچی نخوردی. مادر یه بحث الکی و وسط غذا پیش کشید. بیا. من وقتی برم حال مامانت خوب میشه مگه نه؟ و حال من؟ تو اصلا فکر کردی وقتی بری من چه حالی میشم؟ من و تو به زور به این پیوند گره خوردیم بهادر. وقتی من برم تو از دست من، منم از دست تو، هر دو راحت میشی. آره به زور بوده، اینو قبول دارم، اما من تو رو از ته دل قبول کردم گیتی. دل خودتی، هر کاری میخوای میتونی باش انجام بدی، ولی هیچ وقت صاحب دل من نمیتونی بشی. من این ازدواج رو هیچ وقت قبول نمیکنم. تا این حد ازم بدت میاد؟ مگه چی داری که ازت خوشم بیاد؟ غذا تو بخور. تو چرا نمیفهمی؟ نمیخوام غذا بخورم. بدون من میتونی بگذرونی گیتی، ولی بدون غذا برات سخت میشه. داداش شما اینجایی؟ داشتین سیگار میکشیدی؟ یه چند ساعتی میرم بیرون. حواست به گیتی باشه. اینا همش تقصیر سمیر بوده گیتی. لحظه آخر عقب کشید و سر قرار نیومد. اون ترسو از شرایطی که قرار بود سرش بیاد ترسید. واسه همین شاید به ظفر خبر داده باشه. نمیدونم من چم شده. از کجا بدونم؟ شاید سمیر واقعا مشکلی براش پیش اومده. شاید اومدن ظفر به اونجا اتفاقی بوده. من نباید جلوی گیتی به سمیر تهمت میزدم. ستم ہے خدایا کیوں پیار بنایا جو لوٹے